نگاشتند نگین کویر، مرواریدی درخشان که شبهای کویر را نورافشانی می کند. سیاهی کویر را می شکافد و روح زندگی را در پس پرده های تو در توی خشت های خشک نمایان می سازد. نه آبی دارد، نه سبزی و نه رودی روان، و این همه زیبایی. آفرین بر جادوی آفتاب و تابش نور خیره کنندش بر فرش خاک. چه جذبه‌ای دارد خاک این سرزمین که هماره انسان حیرت زده وا میماند در سرزمین آفتاب و می ستاید آفریننده این همه سادگی را. یزدان پرمهر را که نامش بر سینه فراخ کویر ماندگار شد و بلاد ستایش و نیایش را در سه حرف جاودان کرد: یزد. یزد به استناد اوراق و کتب تاریخی چندین هزار سال پیش از ظهور اسلام برپا بوده و نزد زرتشتیان باستان شهری مقدس و زیارتگاه پارسیان. آثار موجود نشان دهنده وسعت و آبادی این شهر در طول سلطنت عمرای دیلمی تا عصر صفوی است. در عهد مظفر یزد مقر و مرکز اصلی حکومت بود. از این رو آبادانی‌های متعدد در شهر پدید آمد. در دوره تیموری هم در آبادی و گسترش شهر اقداماتی انجام شد بیشمار. پس از آن در دوران حکومت صفویه ابنیه و اماراتی بنا گردید. آثارش هنوز بر جای مانده است.
در کوچه های یزد گام بردار و نگاهی به زیر انداز. خاک را بنگر، خاک کهنه دیارت را، خاک ایران. از کوچه پس کوچه های آن صدای عشق، ایمان، سادگی و صداقت را می توان شنید که با حرف هایی از گذشتگان به سراغ من آمده. اینجا مهمان سرایی است دلانگیز که روزگاری مسکن پرآوازه شهر بود. باز به یاد می‌آوری ایرانی بودنت را، رسم و آیین مهمان نوازیت را، صفای صله رحم و ادای حق دیگران در خانه تهرانی ها. خانه معروف و سر زبان اهالی شهر در مهمان نوازی. این خانه 200 سال پیش از این توسط آقا شیخ مهدی عرب بنا شد. خاندان او چندی بعد به تهرانی ها شهره شدند و از آن پس این عمارت مشهور به خانه تهرانی ها شد. و اکنون سرایی است که هر مسافری را به اقامتی در دل تاریخ فرا می خواند. هم اکنون هتل است و مهمان سرا. رازدل میگویی در آنجایی که اهل دلی هست، آشنایی دلسوختهی که محرم درد و سوز دل باشد. در این شهر چه بسیار نیایشگاه که بتوان دمی در آن بار غم بر زمین گذاشت. اما معتکف میشود مؤمن دارالعباده در این میان، میان 12 گنبد با صاحبان الهیش که متبرک شده به عدد 12.
بقعه 12 امام. بقعه 12 امام مشتمل بر 12 گنبد منفرد است، از قدیمی ترین بقعه های یزد که به فرمان دو برادر ابو سعید و ابو یعقوب از عمرای علاءالدوله فرامرز بنا شد. پیش از آن که پای چپاولگران قوم خونریز پای بر ایران کهن نهند، پیش از آن که جای لاله ها را خونابه ها بگیرد و جای سبزه ها را ریگ، اینجا مسجد بود. مکانی برای سجود و بندگی، سرایی برای دل سپردن به بیکرانه ها و معبدی برای آموختن دستگیری و یاری رساندن به انسان ها. اینجا مدرسه بود و صدای هیاهوی فرزندان این خاک را میشد از دورترها هم شنید. روزها گذشت و تاریخ مثل همیشه در ساموس شد برای این بنده خاکی. درس و موعظه جای خود را به تفتیش و بازجویی داد و نوازش معلم پارسی شد سیلی محکم سرباز بیگانه بر رخسار فرزندان این خاک. سخت است و ثقیل گفتن از مدرسه‌ای که تبدیل به زندان شد. زندان اسکندر که شهرتش در آفاق پیچید و همگان را به حیرت واداشت. سفر به یزد، سفر به اعماق تاریخ است. از عصر قصه های تو در توی آدم های این زمان. غریبه باشی کوچه تو را فریاد می کند. راه بلدهای این شهر به آرامی تو در این کوچه ها گام بر نمی دارند غریبه.
محله فرهادان به دوردست های من می برد. به تاریخ. به حیرت زده مانده ایم از استواری خشت های این محله و این شهر. اما پای در بوستان که می نهی، اوج شکوه و جلال فرزندان این محله می شود درسی مهمتر از تاریخ. استواریشان شوق برانگیز است و می دانی که هیچگاه از صفحه تاریخ این مرز و بوم پاک نخواهند شد. ایرانی هستیم و این چنین آب برای من مقدس است که آن را می پاییم و مورد احترام قرار می دهیم. این گونه به نیکی در شهری که باید فریاد بر آسمان کشید از بخلش که بباره باران ببار. حال آب در این سرا کمیاب است و اینچنین کیمیا می پندارمش در آبنبار فرهادان. با ما بیایید، گرچه هوای محله فرهادان همچون شهری از داغ و نفسگیر است، اما اینجا این پایین هوا خنک خنک و آب سرد سرد است. باید آب را برداشت و به سرعت بالا رفت، باز در زیر آفتاب سوزان. آب را در کنج تاریکی این آبنبار پنهان کردند، گویی در اندرونی تاریخ این آبنبار پای تشنگان را میزبان است. فرهادان به شهرت جهان که در و دیوارش فرا می‌خوانند نگاه هر بیننده‌ای را از جای جای این جهان، که به تماشا بنشینند محله‌ای را در عصر برج‌های سربرافلاک، ساخته شده با خشت، با خاک، با آب، تنها خاک و آب. Thank you.
به نام خداوند خورشید و ماه. که دل را به نامش خرد داد را، خداوند بهرام و ناهید و مه، خداوند این برکشیده سپهر، پناه جوان پشت ایرانیان، فروزنده اختر کاویان. ز کوشش مکن هیچ سستی بکار، بگیتی جزو نیز پروردگار. شد ایران به کردار خرم بهش، همه خاک او انبر و زر خشت، بزرگی او چون مهان من است، جهان هزاران فدای تو با خرد زافرینش ردای تو با. رهایی نیابم سرانجام از این، خوشا باد نوشین ایران زمین. کنون این همه داستان من است، گل و نرگس و بوستان من است. درود جهان آفرین بر تو باد، خم چرخ گردان زمین بر تو باد. پذیرفتم از دادگر داورم، که هرگز پیمان تو نگذرم، که هرگز پیمان تو نگذرم. چو خورشید از پرده بالا گرفت، جهان از سرا تا ثریا گرفت، زمین چون بهشتی شد آراسته، ز داد و ز بخشش پر از خواسته. چو گویی به سوگند پیمان کنم، که هرگز وفای تو را نشکنم. پذیرفتم از دادگر داورم، که هرگز پیمان تو نگذرم. سرانجام از این، خوشا باد نوشین ایران زمین، خوشا باد نوشین ایران زمین، خوشا خوشا خوشا. کوشش مکن هیچ سستی بکار، بگیتی جزو نیز پروردگار. پناه